هلو گایز، به چنل محمد ایکس خوش اومدید. Pimps in the crib, mom. خب امروز اینجا که درباره ربات تلگرامی صحبت کنیم. رباتی که وقتی ما درش فعالیت میکنیم خودکار به ما پول میده. پولش هم به $2 هر 100% واقعی من نقد. اگر دوست داری در ادامه ویدیو با من باش. برای شروع کار لایک رو بزن، اگه کانال من سابسکرایب کن، کامنت بذار و اگر دوست داشتی این ویدیو با دوستانتون به اشتراک بذارید. Let's go. خب برای شروع کار باید بیاین تو وارد این باته بشید. اسمش HK باته که من لینکش رو میذارم داخل دیسکریپشن ویدیو، یا میتونید تو قسمت سرچ اینو سرچ کنید. یه درباره این ربات کوچه که اصلا مهم نیست، هر جا که نکته مهمی باشه من به شما توضیح میدم. شروع میزنید که استارت بخوره واسهتون. Welcome MKing، حالا نام کاربرتون هرچی هست. Here you can earn Tether USDT by performing small takes. میگه شما میتونید USDT ببرید ارز دیجیتال با یه کاری که انجام میخواید بدید که این هم زیاد مهم نیست. خب اینجا یه اولین گزینه کریپتوکارنسی رو میزنید. پس چی شد؟ اولین گزینه رو میزنید، این پیام واسهتون ارسال میشه. choose an option to start earning your USDT. میگه یه گزینه انتخاب کن که USDT رو بتونی بگیری. یه ویلیت سایت داره، یه جوین چت داره، یه استارت باتس داره، یه ویو پست داره. خب یه اولین گزینه که اینجا هدیه روزانه است که من هدیه روزانه دریافت کردم. الان 18 سال دیگه میتونم هدیه روزانه بعدی رو دریافت کنم که در ادامه ویدیو بهتون میگم چجوری هدیه روزانه رو دریافت کنید. ویدیو سایت داره، جوین چت داره، استارت باتس داره، ویو پست هم داره. گزینه دیگه هم هست که اونها من بهتون پیشنهاد نمی‌کنم، حالا دوست دارید امتحان کنید ولی هر چیز با خواهی خودتون. خب ویدیو سایت و یه سایت های واسهتون میاره که معمولا نصفشون فیکن و باعث هک گوشتون میشه، مثلا پولی که میده بهش نمیارزه. پس چی شد؟ ویدیو سایت همینجا حذف. خب سه گزینه مون، یه جوین چت موند، یه استارت بات موند، یه ویو پست موند. جوین چت رو میزنید. خب میگه برای شروع کار باید شما داخل این کانال عضو بشید که این باته بتونه که این باته براتون اوکی بشه و بتونید در اون فعالیت کنید. خب اینجا که من عضوم، اینجا عضو پیوستن عضو میشم. جوین چت رو میزنید، یه گروه واسهتون میاره بالا، گو تو چت رو میزنید. خب یه چتیه، پیوستن رو میزنید، کانفرم رو میزنید. خب یه پیام میاد به نام success you need to stay in a channel for 17 hours to earn your USDT. خب میشه موفق شدی، شما باید این ساعت تو 70 ساعت زده تو این گروه بمونید تا USDT تون دریافت کنید. اصلا شروره همین الان USDT واسهتون ارسال شده، همین الان لفت بدید مشکلی پیش نمیاد. خب اینجا یه گروه دیگه بهتون معرفی کرده که شما میتونید باز این کار انجام بدید. من نمیخوام زمان تایم ویدیو بره بالا، واسه همین سریع انجام میدم. استارت بات رو میزنید، یه گزینه دیگه استارت بات وای میستیم که واسه بیاره. یه خود معمولا چون تلگرام واسه من این شکلیه، خود چون فیلتریه اینجوری میشه. خب واسه هم آورد، یه باتی آورد. حالا ما ترجمه نمی‌کنیم مثلا در بات چیه، درباره چیه. گو تو بات رو میزنید، اول یه سایتی واسه میاره HK بات، مثلا نگران نباشید سایت امنه، مثلا سایت خود ربات هست. وارد اونجا میشیم، اینجا کنتینیو میزنید، واسه کنتینیو اینجا میزنید تا وارد تلگرام شید و اون ربات واسهتون. آره الان وارد تلگرام شدم. این رباته. شروع میزنید، یه مسیج واسهتون فرستاده، حالا مسیجی اصلا توی این ربات نمونید بهتره. فقط کافیه یه متنو، حالا هر سه تا متن فرستاده، یه متنو واسهشون فوروارد کنید، واسه همین بات فوروارد کنید که بفهمه ما توی این ربات عضو شدیم، استارت کردیم. فقط یه متن، حالا هر متنی که دوست دارید واسش فوروارد میکنید، چون بالا اسم
بات هم نوشته BTC TRC حالا بات. خب اینجا نوشته چی ساکسس، حالا اینقدر UST به حسابتون واریز شد. خب اینم از این باته. میریم واسه گزینه بعدی. گزینه بعدی چیه؟ ویو پسته. ویو پست رو میزنید، با میسته تا واسهتون بیاره. خب من چون خیلی ویو پست رو زدم الان نوشته sorry there are no new حالا add available please try again later. میگه حالا دیگه پستی وجود نداره، یه چند دقیقه دیگه به این ربات مراجعه کنید که من این ویدیو واسهتون کات میدم. الان اینجا رو قطع میکنم و امتحان میکنم اگه پستی واسم اومد حالا شرط این آپشن رو اونجا واسهتون توضیح میدم. خب من هر کاری کردم خب واسه این پست رو نفرستاد. حالا من تئوریش واسهتون میگم. معمولا یه پستی میفرسته، زمانی که فرستاد یه 10 ثانیه خوشم میگه یه 10 ثانیه صبر کنید. یه 10 ثانیه از فرستادن پست گذشت، بعد کانفرم رو میزنید، دوباره مثل بقیه ساکسس رو میفرسته و یه عددی پیوستیتون اضافه میشه. این از آپشن های گرفتن پوله. یه آپشن های دیگه هم داره یه به نام بالانس رو بزنید. خب تعداد حالا اون USDT که دارید و نشون میده که من الان انقدر USDT دارم. برای دریافتشم این ویدرا رو میزنید برای اینکه این حالا بالاخره USDT رو دریافت کنید. ویدرا رو میزنید تا واسهتون میاره، یه خورده طول میکشه. خب الان واسم اومد. میگه حالا کدوم برنامه واسه این USDT ها رو واسه بریزم. یه برنامه اینجا داره، یه برنامه اینجا داره، یکشون انتخاب میکنیم. اینو مثلا انتخاب میکنی، باید قبلا نصبش کنی، بعد اکانت خودت هم بسازی داخل اون برنامه. میگه تو پولت نمیرسه، حداقل باید اینقدر پول داشته باشی که بتونی برداشت کنی. خب شما وقتی اینقدر پول داشته باشی کار نداره، اینقدر پول داشته باشی دوباره اینجا رو میزنید، ویدرا رو میزنید، اینجا این برنامه رو انتخاب میکنید. این برنامه بهتره. این برنامه رو انتخاب میکنید، بعد از اون لینک حسابتون خواسته تو اون برنامه اونو وارد میکنید، تو این USDT هاتون میرزه.